سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خیلی خوش اومدید. ما تو کانالمون روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی خدمتتون هستیم. من امروز قصد دارم یکی از غذاهای بسیار اصیل تبریزی رو آموزش بدم، منتها به سبک مدرن، بادمجان شکمپر یا گارن یارخ. بریم سراغ تهیه. مواد لازم: بادمجان 5 عدد، گوشت چرخ کرده 100 گرم، پیاز 1 عدد، فلفل دلمه‌ای خرد شده 1 عدد، بهتر توی دو رنگ متفاوت باشه، پودر گردو 3 یا 4 قاشق غذاخوری، گوجه فرنگی 1 عدد، سیر 3 یا 4 حبه، روب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری، کره به میزان لازم و پنیر پیتزا به مقدار لازم. نمک، فلفل سیاه و پاپریکا به مقدار لازم. خب ابتدای کار سر بادمجونا رو جدا میکنیم و با چاقو برشایی روی پوست بادمجون میندازم. من حالت راه بخشی از پوستش رو جدا میکنم و بخشیش سعی میکنم بمونه. به این ترتیب بادمجونامون طرح راه خواهند داشت. بقیه بادمجونا رو هم به همین ترتیب برش میزنم. خب الان من روی قسمت نواری این بادمجون یک شیار ایجاد میکنم که بعدا موقع پر کردن شکم این بادمجون از همین قسمت قراره که در واقع مواد داخلیش رو خالی کنیم و پرش کنیم. خب الان توی ظرف مناسب من 1 لیتر آب ریختم و 2 قاشق غذاخوری نمک بهش اضافه میکنم و بادمجونا رو داخل این ترکیب قرار میدم تا تلخیشون گرفته بشه و موقع سرخ کردن روغن کمتری جذب بکنن. یه نکته دیگه بگم، برای اینکه بادمجون ها کاملا داخل این نمک آب گرگاب بشن، لازمه که یک جسم سنگین تر مثل بشقاب روشون بذاریم تا کاملا داخل این آب نمک گرگاب بشن. خب بعد 1 ساعت ما بادمجونا رو از آب نمک در میاریم و با یه دستمال خشک کاملا خشکشون میکنیم. حالا داخل یک ماهیتابه روغن میریزیم و بعد اینکه کاملا داغ شد بادمجون ها رو توش سرخ میکنیم. همونطور که توی تصویر میبینید من بادمجون ها رو مرتب جابجا میکنم و قصد دارم که همه قسمت های بادمجون به یک اندازه داخل روغن سرخ بشه تا بافتش نرم بشه و بتونیم در واقع قسمت داخلی اون رو در بیاریم و بتونیم که در واقع شکمش رو خالی بکنیم. خب بادمجونا به همین حد که رسیدن برامون ایدئال هستن و کافیه، چون همه قسمتاش سرخ شده و برای این غذا بسیار مناسب. خب الان میریم سراغ تهیه مواد داخل این بادمجونمون. یه پیاز داشتیم، اونو نگینی خوردش میکنیم و بعد میریم سراغ سیرهامون. سیرها رو به قطعات خیلی کوچیک خردش میکنیم. اگه سیر نداشتید میتونید از پودر سیر هم استفاده بکنید. و یه گوجه فرنگی داشتیم، اونو با رنده بزرگ رنده میکنیم و بعد داخل یه تابه کره میریزیم و بعد اینکه کاملا ذوب شد ما پیازهای نگینی خرد شدهمون رو بهش اضافه میکنیم و داخل این کره حسابی تفتیش میدیم. خب به این حد که رسید ما سیر رو بهش اضافه میکنیم و با پیاز هامون داخل کره دوباره یه مقدار دیگه تفتیش میدیم و بعد فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه میکنیم. فلفل دلمه‌ای رو 1 عدد
گفته بودیم در مواد اولیه، شما میتونید از نصف فلفل دلمه سبز و نصف فلفل دلمه قرمز استفاده کنید تا رنگ مواد اولیه‌تون خیلی خوشاب و رنگ در بیاد، یا اینکه از یک رنگ استفاده کنید، کاملا دل بخواهی هستش. خب بعد از اینکه کاملا این موادمون تفت خوردن و آماده شدن، من گوشتم رو به ترکیباتم اضافه میکنم. گوشت چرخ کرده داشتیم حدود 100 گرم که به موادم اضافه میکنم و همراه با این مواد حسابی تفتش میدم تا رنگش تغییر بکنه و همراه با بقیه مواد خیلی خوب سرخ بشه. خب به همین حد که رسید من ادویه‌هاشو بهش اضافه میکنم. پاپریکا داشتیم، یک مقدار ادویه پاپریکا بهش اضافه میکنم و بعد از اون فلفل سیاه داشتیم، همینطور فلفل سیاه منتها میزان فلفل سیاه رو اگه بیشتر از حد بزنید احتمالاً خیلی غذاتون تند میشه. پس دقت بکنید در اندازه فلفل سیاه و یه مقدار هم نمک میزنم و بعد ترکیباتم رو کاملا با هم دیگه مخلوط میکنم. و همین حد که رسید من گردوهامو بهش اضافه میکنم. اضافه کردن گردو باعث میشه که این ترکیب فوق‌العاده خوشمزه بشه. هرچند که میتونید گردو رو حذفش بکنید، ولی من پیشنهاد میکنم حتما گردو توی این ترکیب باشه. ترکیب گردو و گوشت در مواد پرکردنی، حالا چه برای سیب زمینی شکمپر باشه چه بادمجون شکمپر باشه، خیلی میتونه ترکیب ایدئالی رو ایجاد بکنه و خیلی غذا رو خوشمزه میکنه. و الان گوجه فرنگی رنده شده رو به ترکیباتمون اضافه میکنیم و همش میزنیم. دقت داشته باشید با اینکه ما قرار رب گوجه فرنگی هم به ترکیباتمون اضافه کنیم، ولی این گوجه فرنگی رنده شده واقعا طعم خیلی خوبی به ترکیب گوشتیمون میده. پس بنابراین من حتما اضافه میکنم، اما قابل حذف کردنه. اگه نخواستید میتونید حذفش بکنید، ولی من پیشنهاد میکنم حتما گوجه فرنگی رنده شده رو اضافه بکنید. خب الان من مخلوط رب گوجه فرنگی و آب رو به ترکیب گوشتیم اضافه میکنم و اجازه میدم یک مقدار دیگه گوشتم با این رب گوجه فرنگی بپزه و بعد آماده میشه تا داخل بادمجون ها رو باهاش پر بکنم. خب من بادمجون ها رو از همون شیاری که روی بادمجون ها انداخته بودم خالی میکنم و سعی میکنم تا اونجایی که بتونم داخلش رو خالی بکنم تا جای بیشتری باز بشه برای ریختن موادم، ولی بیش از حد هم اگه خالی بکنید باعث میشه که سوراخ بشه و موادتون بیرون بریزه. الان من به اندازه مناسب داخلش از مواد پر میکنم و داخل تابم میذارم و به این ترتیب همه بادمجونا رو از مواد پر میکنم. خب بعد اینکه همه بادمجون ها آماده شد، من یه مقدار کره داخلش میریزم و بعد رو به گوجه فرنگی رو با آب مخلوط میکنم و داخل این تابه میریزم تا یک مقداری با این در واقع سس بپزه. من سرش رو میذارم و اجازه میدم یک مقدار بپزه و بعد از اون که کاملا پخته شد من پنیر پیتزا روی این بادمجونا میریزم. بچه ببینید ریختن پنیر پیتزا کاملا دل بخواهیه، ولی من میریزم به خاطر اینکه هم شکل ظاهری بهتری داشته باشه و همین که خوش طعمش بکنه. خب بعد اینکه پنیرها رو ریختم اجازه میدم چند دقیقه دیگه ذوب بشه روش و بله بالاخره آماده است. بادمجونای شکمپر بسیار خوش رنگ و خوش طعممون. دوستای عزیزم، امیدوارم که این بادمجون های شکمپر رو تهیه بکنید و همراه خانواده‌تون سرو کنید. مطمئناً این بادمجون های شکمپر گزینه بسیار مناسبی هستش برای دور همیاتون و بسیار میچسبه. دوستای عزیزم اگر از این برنامه خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید. تا برنامه دیگه خدا نگهدار.